یه انفجاری صورت میگیره و متاسفانه 69 نفر در این دو بلوک بی و سی شرکت مدنجو مشغول به کارن که در بلوک سی 22 نفر و در بلوک بی هم 47 نفر مشغول به کار بودن. ما تو کارگاه بودیم داشتیم کار میکردیم، یک دفعه دود بلند رفت، بعدش یک دفعه دیدیم نفسام تنگ رفت. ما خود ما انداختم از بساب از کارگاه پایین، بساب دو دست پایی وقت دانستم خود ما برسرم به یک جایی دیگه، ولی خود رفیقام ندید.